امروز نوبت چیه؟ امروز کدوم مفهوم نقش راه بردی برای نجات جان ما و جهان ما و جامعه ما داره برای رسیدن به اهدافی که در نظر همه ما طبیعتاً اون اهداف معلومه چیا هستن. چرا امام زمان علیه السلام با حسین آغاز میکنه؟ چرا ابا عبدالله الحسین امروزه یک موضوع راهبردی است برای ما؟ چرا امام زمان علیه السلام خودشون رو به ابا عبدالله الحسین علیه السلام معرفی میکنن؟ چرا باید شعارشون یا لسارات الحسین باشه؟ سینه زنان یاران امام زمان علیه السلام هستن. آخرین قیام عزاداران است. شما وقت قیام حضرت هنگامی ظهور در اون زمان خواهید دید که محور انتقام خون ابا عبدالله الحسینه. چرا زمان داره به امام حسین برمیگرده؟ چرا حسین؟ این لحظه ها رو در تاریخ زندگی خودتون بچه ها ثبت کنید. این لحظه های من عرف نفسه فقط عرف رب است. من عرف نفسه یعنی بره خودشو بشناسه، نه خود پلیدشو، خود پاکشو، یعنی فطرتشو بشناسه. بری خودتو ببینی، آینه ایست که از قبل عکس خدا برش افتاده. شما میدونید ما مهمترین پایگاهمون برای دین فطرته. اگه فطرت نبود معنا نداشت خداوند متعال به پیامبرش بفرماید تو فقط تذکر دهنده هستی. این تذکر به دلیل فطرته. تو یادآوری کن او در درون خودش خوبی ها رو داره. فطرت الله التي فطر الناس علیها. ما در فطرت خودمون هم خوبان عالم را میشناسیم، هم خوبی ها را میشناسیم، هم خدا را میشناسیم، هم حیات آخرت را میشناسیم، هم پستی حیات دنیا را میشناسیم، هم برتری جاودانگی را میشناسیم، هم تمام اسماء حضرت حق را میشناسیم و هم همه اینها را بهش عشق می‌ورزیم. گرفتاری ما این است که اینها همه پنهانن. آقای شاه‌آبادی رضوان الله تعالی علیه، استاد عرفان حضرت امام که محصول اندیشه و نگاه عرفانی آقای شاه‌آبادیه و این رو خیلی ها در توصیف حضرت امام گفتن که امام بعد عرفانیشون قوی تر از دیگر ابعادشون بود. وقتی نگاه میکنید به نگاه عرفانی مرحوم شاه‌آبادی میبینید پایگاه نگاه ایشون به عالم معرفت فطرته. مرحوم شاه‌آبادی یه جمله‌ای دارن در کلماتشون که جمله عجیبیه. ایشون میفرمان شما اگر دینداری بکنید به انگیزه این که پاسخ نیاز فطری خود را دارید میدهید، این مرتبت و منزلتش بالاتر از این است که دینداری بکنی برای کسب فلاح و سعادت دنیا و آخرت. این هم کلام عرفانی ایشون. حالا شما برید تأمل بکنید ایشون چرا اینو فرمودن. آیا انسان مسیر کمال خودش رو جز از بخش‌های بیدار فطرت باید آغاز کند؟ آیا انسان راهی به سوی سعادت دارد جز این که مراجعه کند به بخش‌های بیدار و فعال فطری خودش، از اون طریق بقیه بخش‌های قلب خودش رو بیدار بکنه؟ مثلا راه دیگه وجود داره عقلاً؟ اگر یک محبت فطری پیدا بکنی،
از اون علایق فطری در جوشان بشه لذتی میبری از او که از هیچ یک از غرایز مادی و حیوانی نمیبری. این معلوم میشه این فطریه. آفرین، این اونه که باید باشه. سرت بره، تمام لذاذت بره، دست از اون لذت فطری بر نمیداری. میگه لذت فطری مثل لذت حیوانیه؟ یه دونه‌شو پیدا کن، نجات پیدا میکنی از کل لذت‌های دنیا. اگر آن خوبی را پیدا نکرده ای که همه بدیهایت را ذوب کند، از چشمت بیاندازد و حقیر کند همه لذت‌ها را در مقابل تو هنوز به هیچ بخش فطرت خودت دسترسی پیدا نکردی. نیازهای فطری وقتی شکوفا بشن اینقدر شدیدن، وقتی احساس بشن این نیازهای فطری اینقدر شدت دارن، هیچ نامی زیبنده اونها جز عاشقی نیست. عاشقی به زبان فارسی. چرا جوان عاشق پیشه میشه؟ چرا احساساتی میشه؟ چون نوبت شکوفایی فطرتشه، سرگشته است، عشقشو میخواد پیدا کنه، معشوقشو میخواد پیدا کنه، حادث غلط بهش نده. او انسان فطریه. تو هم اگر یه عمری دینداری کردی باید معلوم بشه دینداری درست بوده یا نه، به فطرت برگشتی یا نه. و علایق فطری شدیدن، علایق معمولی نیستن. فطرت یعنی آتش. دوستان قبول دارید که میشد ما یه مدتی بشینیم بحثای فطری بکنیم، لذت ببریم و کم نیاریم؟ بهتر نبود؟ آره اینه، فطرت خیلی زیباست، به وجد میاد، آدم به رقص میاد وقتی به یاد خودش میفته. فرمود من عرف نفسه بعدش عرف ربه؟ نه، فقط عرف ربه. کسی خودش را شناخت قطعا خدا را شناخته است، تمام شده است، رفته است، رفته است پی کارش. هر فیلمی باید ما را از جسر طبیعت عبور بده، به حقیقت فطرت برسون. سرگرم کننده است، لذت داره. شما الان سرگرم نشدید با این حرفا؟ نور، صدا، تصویر، هیچ امکاناتی هم نیست. 4 تا کلمه است داریم با هم دیگه میگیم. ازتون خواهش میکنم در مورد فطرت کمی بیاندیشید. هیجان انگیزترین لحظه های عمر خودتون رو تجربه خواهید کرد.